میریم سراغ رنگامیزی اولین قالبمون. اول یه نکته‌ای که داریم راجع به رنگامیزی من به شما یه توضیحی بدم. ما رنگ هامون رو گفتیم که رنگ های محلول در چربیه که به صورت پودری هستن که با شکلاتمون مخلوط میکنیم تا به رنگ دلخواهمون برسیم. اگه بخوایم رنگ‌های روشن داشته باشیم مثل زرد، صورتی، قرمز، با شکلات سفید ترکیب میکنیم. ولی اگه بخوایم رنگ‌های خیلی تیره داشته باشیم مثل سرمه‌ای، سبز تیره که فقط یه هاله از رنگمون باشه، با شکلات شیری یا تلخ ترکیب میکنیم. الان من یه دونه شکلات رو برای شما رنگی میکنم که ببینیم به چه صورته. اینجا من شکلات سفید رو در دمای 40 درجه ذوب کردم و ما میذاریم که دماش به 38 درجه برسه و اون موقع رنگ پودریمون رو بهش اضافه میکنیم. من الان دارم یه رنگ صورتی درست میکنم. میزان خاصی هم نداره که من به شما بگم چند گرم شکلات سفید، چند گرم پودر، به خاطر اینکه یکی دوست داره صورتی پررنگ باشه، یکی دوست داره صورتی کم رنگ باشه. برای همین هم میزنین شکلاتتون رو تا ببینین که به رنگ دلخواهتون رسیده یا نه. اگه که کیفیت رنگتون خوب نباشه و یه مقدار ببینین که شکلاتتون ذوب نشده، با رنگ ترکیب نشده، چند قطره روغن خوراکی بهش اضافه کنین. فقط چند قطره. میبینین الان ما اینجا یه صورتی ملیح خوش رنگ داریم. دمای استفاده شکلات سفیدمون 35 درجه است. رنگ هامون هم به همون صورته. وقتی که به 35 درجه رسید میتونیم داخل قالب ازشون استفاده کنیم. حالا بریم سراغ رنگ کردن قالب. من چند تا طرحو به شما آموزش میدم که شما میتونین به این روش ها قالب های مختلف رو رنگ کنین و بقیهش دیگه میشه سلیقه شخصی هر فرد. ولی یه چند تا اصولش که هست من به شما اینجا یاد میدم. اینجا من شکلات سفید رو با رنگ قرمز ترکیب کردم و با انگشت به داخل قالب میزنم. خب این از یک روشمون. حالا میریم سراغ کار با قلممون. اگه میخواید ببینین که وسط کار چی کار کردین، قالب رو برمیگردونین، یه نگاه بهش میندازین که ببینین کجاها کم و کاستی داره که درستش کنین. دمای شکلاتمون هم نباید از 35 درجه بیفته. اگه حین کار دما افتاد میتونین با سشوار یا میکروویو دوباره به دمای استفاده که 35 درجه است برسونین. خب روش دیگه ای که وجود داره گفتم یه سری رنگ ها هستن که رنگ های اکلیلی هن که با الکل خوراکی قاطی میشن. یه قطره الکل خوراکی به رنگتون اضافه میکنین، ترکیب میکنین و داخل کار میزنین. الکل خوراکی رو هم میتونین از لوازم قنادی ها تهیه کنین.
خب حالا بریم که یه دونش رو با 2 رنگ انجام بدیم. اینجا من صورتی بیبی پینک دارم، یه خط اونو میزنم، میذارم این لایه کامل خشک بشه که لایه بعدی رو روش بیام. میرم سراغ ردیف بعدی. این ردیف رو میخوام کامل قرمزش کنم. شما هم میتونید به این روش یک دونه از بنبناتون و حفره هاتون رو رنگ کنید، یا اینی که کلن شکلاتتون رو رنگی کنید و با اون پوسته گیری کنید که خب حجم زیادی شکلات رنگی نیاز داره که مقرون به صرفه نیست. خب اینجا میبینید یه دونه افتاد، من اینو تبدیل میکنم به یه اثر هنری. خب گفتم حین کار نباید از دما بیفته. الان همونجوری که میبینی رنگ قرمز من یک مقدار از دما افتاده و صفر شده. شما میتونین با سشوار یا مایکروویو دما رو ببرین بالا. این وسیله که من اینجا دارم اسمش هیتگانه که یه مقدار صنعتیه، ولی شما میتونین این کار رو با همون 2 روش دیگه انجام بدین. لایه اول ما که این بالا زدم خوش شد، روش یک لایه دیگه میزنم. حالا برمیگردیم سراغ این خونمون که الکل خوراکی و اکلیل بهش زده بودیم. حالا میخوام بهش چند تا نقطه اضافه کنم. با هر وسیله‌ای که دوست دارین میتونین این کار رو انجام بدین. هر وسیله‌ای که ببینین میتونین باهاش نقطه بزنین. قلموی ظریف یا هر چیزی که در دسترس دارین. رنگ بعدی
خب حالا این ردیفمون که یه تاچ بهش بیبی پینک زده بودیم، میریم برای لایه بعدی. صبر میکنیم تا این لایه خوش بشه که لایه بعدی رو هم روش بیام. حالا این ردیف رو من میخوام با استفاده از اسفنجای تامپون رنگ کنم. اسفنجتون رو میزنین تو رنگ، اضافهش رو میگیرین و داخل کار میزنین. رنگ بعدی همونجوری که میبینین این کار مثل نقاشی میمونه و کاملا خلاقیت داره و جدیدنم تو سراسر دنیا به عنوان یه تراپی بهش نگاه میکنن و اصلا یه کلاس هایی براش گذاشتن که مثل تراپی عمل میکنه. خب بریم رنگ بعدی این. حالا دیدیم بعضیا دوست ندارن چیزای رنگی استفاده کنن، اصلا وقتی که رنگای صنعتی داخل کار میشه به دلشون نمیچسبه، دوست ندارن مصرف کنن، مخصوصا خوراکی. ما میتونیم از خود شکلات هم استفاده کنیم برای این کار، یعنی برای رنگامیزیمون از ترکیب شکلات سفید و شیری و تلخ برای رنگامیزی استفاده کنیم. اینجا من شکلات تلخ دارم که مثل همین رنگایی که زده بودم به جاش از شکلات استفاده میکنم. خب این شد رنگامیزی این قالبمون. حالا میریم سراغ پر کردنش. این حفره‌ای رو که ما به صورت شکلات تلخ استفاده کردیم و زدیم، میتونیم با رنگ داست برنزمون داخلش رو یه هاله بندازیم که وقتی شکلات خارج شد خیلی شاین جذابی داشته باشه. اضافهش هم خالی میکنیم. حالا میریم سراغ پوستگیری. یکی از مراحل درست کردن بنبن ها پوستگیریه. به این صورت که ما میخوایم شکلاتی رو که استفاده کنیم، که الان من شکلات سفید دارم، ذوب میکنیم که اینجا دمای ذوبمون 40 درجه است برای شکلات سفید و میذاریم که سرد بشه، به دمای 35 درجه برسه میریزیم داخل قالب. اگه بیشتر دما بالای 35 باشه و بریزیم داخل قالب، این رنگایی رو که قبل زدیم بلند میکنه و ذوب میکنه. یه مقدار مال من داغ، هنوز خنکش میکنم. خب هواگیری. این کار باعث میشه که تمام حباب هایی که بر اثر شکل قالبمون ایجاد شده خارج بشه. قسمت جذاب، دوش شکلات. وقتی که دیدیم اونقدر نه شکلات ریزشش زیاده، یه مقدار داره کم میشه، یعنی اینکه پوسته ما آماده است.
به این صورت قالب رو تمیز میکنیم با کاردک. هر دفعه که کاردک رو میکشین کاردکتون رو تمیز کنین که کاردکتون شکلاتی نباشه روی کار. به این صورت میذارین تا خودشو بگیره تا مغزی رو بریزیم داخلش. میتونید توی این فاصله اگه دمای خونه بالا بود بذارین داخل یخچال. پوسته شکلات سفیدمون رو که ریختیم الان خودشو کاملا گرفت همون جوری که میبینی و الان میتونیم مغزی گذاری کنیم که من برای این قالب تصمیم گرفتم از گاناش تمشکمون استفاده کنم. دمایی هم که نیاز داریم برای اینکه داخل قالب بریزیم گاناشمون باید 32 درجه باشه. اگه از اون درجه بیشتر باشه شکلاتی رو که به عنوان پوسته ریختیم آب میکنه و کارمون خراب میشه. هر کدوم از این حفره‌های بنبونو کاملا داخلش فیلینگ میریزیم ولی یه سطحی رو فاصله میذاریم برای اینکه پشت قالب رو با شکلات ببندیم. خب یه ویبره دوباره انجام میدیم که اگه هوایی زیرش مونده خارج شه. اینجا یه کوچولو زده بیرون، اینا رو میگیریم که یه سطح کاملا صاف داشته باشیم. حالا میریم برای بستن پشت قالب. دوباره به همون ترتیب شکلات سفیدمون رو تو دمای 40 درجه ذوب کردیم، توی دمای 35 میریزیم داخل قالب. خب حالا قالبمون رو به دو قسمت تصور میکنیم که از نصف کار میریم و برمیگردونیم قالب رو، دوباره کاردک رو میکشیم و سعی میکنیم که این کار رو تمیز انجام بدیم چون ما قالبامون رو نمیشوریم. سعی میکنیم که با باد گرم اضافه های شکلات رو بگیریم و بعد با پنبه و الکل تمیزش میکنیم. برای همین هر چقدر این مرحله تمیزتر انجام بشه کارمون راحت تر میشه. و به چه علت ما قالب رو نمیشوریم؟ چون هر دفعه که قالب شسته میشه حتی با فشار آب ممکنه که یه جلایی از روی قالب بره و یه خطای ظریفی بیفته که بعداً روی کارتون خودشو نشون میده. خب به این صورت میذاریم تا خودشو بگیره و قالب ما آماده است. خب قالبامون خودشو گرفت، یه تکون ریز بهش میدیم و روی میز کار برمیگردونیم. این چند تایی هم که الان برنگشته میذاریم یه مقدار دیگه بمونه و برمیگرده.